دالای لاما لقبی است که به رهبر دینی بوداییان تبت داده می شود. در حال حاضر این لقب به تنزین گیاتسو اعطا شده است. او در سال 1935 متولد شد. این نام ترکیبی است از واژه چینی دالای به معنی اقیانوس و کلمه تبتی لاما به معنی کشیش ارشد. پیروان لاما بر این باورند که او همان بیدارگر مهرورزی در جسمی جدید است. در خلال سده 17 تا سال 1959 دالای لاما رئیس حکومت تبت بود و از اقامتگاه خود در قصر پوتالا بر بخش بزرگی از این سرزمین فرمانروایی می‌کرد. برای او اغلب پیش از این لقب عنوان حضرت مقدس به کار می‌رود. در رده‌بندی تایم در سال 2008 او به عنوان مقام اول در رده‌ای با نفوذترین رهبران کشورها و انقلابیون جای داشت. اقتدار نهایی همیشه باید در اختیار عقل و تحلیل انتقادی خود فرد باشد. دین من خیلی ساده است. دین من مهربانی است. خوشبختی یک چیز آماده نیست، بلکه ناشی از عملهای خود شماست. در تمرین صبر، دشمن فرد بهترین معلم اوست. عشق و شفقت چیزهای ضروری اند، نه تجملات. بدون آنها بشریت نمیتواند زنده بماند. هدف اصلی ما در این زندگی کمک به دیگران است و اگر نمیتوانید به آنها کمک کنید، حداقل آنها را آزار ندهید. من فکر می‌کنم تکنولوژی واقعاً توانایی انسان را افزایش می‌دهد، اما فناوری نمی‌تواند شفقت ایجاد کند. در تاریک‌ترین روزها امید پیدا می‌کنم و در روشن‌ترین روزها تمرکز می‌کنم. من جهان هستی را قضاوت نمی‌کنم. ذهن آرام، قدرت درونی و اعتماد به نفس به ارمغان می‌آورد. بنابراین داشتن ذهن آرام برای سلامتی بسیار مهم است. همه ما باید با هم زندگی کنیم. بنابراین بهتر است که به خوبی با هم زندگی کنیم. ما می‌توانیم بدون دین و عبادت زندگی کنیم، اما نمی‌توانیم بدون محبت انسانی زنده بمانیم. به طور کلی، اگر یک انسان هرگز از خود خشم نشان ندهد، فکر می‌کنم چیزی اشتباه است. مغز او مشکل دارد. مهم این است که انسان‌ها در زندگی هدف داشته باشند. یک هدف مفید، یک هدف خوب. جایی که جهل ارباب ماست، امکان آرامش واقعی وجود ندارد. ریشه همه خوبی‌ها در خاک قدردانی از خوبی‌ها قرار دارد. تا زمانی که با خودمان صلح نکنیم، هرگز نمی‌توانیم در دنیای بیرون به صلح برسیم. ایمان من به من کمک می‌کند بر چنین احساسات منفی غلبه کنم و تعادل خود را پیدا کنم. وقتی تشکر از دیگران را تمرین می‌کنید، احساس احترام نسبت به دیگران به وجود می‌آید. ظاهر یک چیز مطلق است، اما واقعیت اینطور نیست. همه چیز به هم وابسته است، نه مطلق. برای انجام یک اقدام مثبت، باید یک دید مثبت ایجاد کنیم. عدم شفافیت منجر به بی‌اعتمادی و احساس ناامنی عمیق می شود. خانه جایی است که شما احساس می کنید در خانه خود هستید و با شما به خوبی رفتار می شود.
اگر ایمان یا دین خاصی دارید، خوب است، اما بدون آن می توانید زنده بمانید. اگر می خواهید دیگران شاد باشند، شفقت را تمرین کنید. اگر می خواهید خودتون شاد باشید، شفقت را تمرین کنید. از همه جهات به موقعیت‌ها نگاه کنید و دید شما بازتر خواهد شد. نیازی به معابد نیست، نیازی به فلسفه‌های پیچیده نیست. مغز و قلب من، معابد من هستند. فلسفه من مهربانی است. به دلیل عدم رعایت اصول اخلاقی، زندگی انسان بی ارزش می شود. صداقت یک اصل اخلاقی و یک عامل کلیدی است. اگر آن را از دست بدهیم، آینده‌ای وجود ندارد. آسایش جسمی نمی تواند رنج روحی را تحت شعاع قرار دهد و اگر به دقت نگاه کنیم، می بینیم که کسانی که دارایی‌های زیادی دارند، لزوماً خوشحال نیستند. در واقع، ثروتمند بودن اغلب اضطراب بیشتری را به همراه دارد. دوستان قدیمی می‌میرند، دوستان جدید ظاهر می‌شوند. درست مثل روزهاست. یک روز قدیمی می‌گذرد، یک روز جدید از راه می‌رسد. نکته مهم این است که اون را معنادار کنید. یک دوست معنادار یا یک روز معنادار. برای اینکه فرد مرفه شود، ابتدا باید خیلی سخت کار کند. بنابراین باید اوقات فراغت زیادی را فدا کند. اگر محبت واقعی را نشان دهید، به تدریج حتی برای یک حیوان، اعتماد ایجاد می شود. اگر همیشه چهره بد و کتک نشان دهید، چگونه می توانید دوستی ایجاد کنید؟ گاهی شخص با گفتن چیزی یک تأثیر پویا ایجاد می کند و گاهی با سکوت یک تأثیر مهم ایجاد می کند. وقتی ناراضی هستید، همیشه بیشتر می خواهید. نیاز شما هرگز ارضا نمی شود. اما وقتی رضایت را تمرین می کنید، می توانید به خود بگویید: بله، من از قبل همه چیزهایی را که واقعاً به اون نیاز دارم. ایجاد یک نگرش خوب، یک قلب خوب، در حد توان، بسیار مهم است. از این طریق خوشبختی هم در کوتاه مدت و هم در بلند مدت، هم برای خودتون و هم برای دیگران حاصل می شود. نگرش بیش از حد خودمحور باعث انزوا می شود. نتیجه آن تنهایی، ترس و عصبانیت است. نگرش بیش از حد خودمحور منشأ رنج است. بهترین راه برای حل هر مشکلی در دنیای انسانی این است که همه طرف‌ها بنشینند و صحبت کنند. هدف زندگی ما شاد بودن است. با درک توانایی‌های بالقوه خود و اعتماد به توانایی‌های خود، می‌توان دنیای بهتری ساخت. داشتن یک ذهن دلسوزتر و توجه بیشتر برای رفاه دیگران، منبع شادی است. همه سنت‌های اصلی دینی، اساساً پیام یکسانی دارند: عشق، شفقت و بخشش. مهم این است که آنها باید بخشی از زندگی روزمره ما باشند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.